آنچه را از ما مانده به نیکی و پاکی نگاهبان باشید که ایران زمین جایگاه پاکان و نیکان روزگار است. بدانید که فرمان روایی بر دلها بسی خوشتر است تا فرمان روایی بر زمین ها. پس این خاک و مردمانش را تا هست گرامی بدارید. با هر که پیمان میبندید آن را پاس بدارید. هرگز در شکستن پیمان پیش دستی نکنید. کیش شکست خوردگان خود را پاس بدارید و آیینشان را آزاد. از شکست خوردگان در جنگ زنان و دختران نستانید، که زنان را آغوش شوهران نیکوتر است و دختران را سرای پدران آسوده تر. پس از مرگم هیچ کس بر پیکر برهنه من نگاه نکند. هیچ آیین سوگ برگزار نکنید. تن بی جان مرا به زر و سیم نیارایید. پیکرم را بی درنگ در خاک کنید، که از خاک این سرزمین جز نیکویی نمی روید. درود بی پایان من بر نیک پنداران، نیک گفتاران و نیک کرداران.